تا حالا مجبور شدین توی فرودگاه زندگی کنین؟ احتمالاً میگین که مگه میشه تو فرودگاه زندگی کرد؟ در جواب این سوال باید بگم که بله، افرادی در دنیا هستن که در فرودگاه زندگی میکنن. بین این افراد حتی یک ایرانی هم وجود داره که به تازگی فوت کرده و از روی اون فیلم ترمینال رو ساختن به کارگردانی استیون اسپیلبرگ که توش تام هنگس هم نقش آفرینی کرده، که پیشنهاد میکنم بعد از این برنامه حتما این فیلم زیبا و تاثیرگذار رو تماشا کنید. داستان در مورد مردی ایرانیه که توی ترانزیت فرودگاه فرانسه به علت نبود مدارک هویتی به مدت چندین سال گیر میکنه. بعضی ها میگن که مدارک هویتیش گم شده، بعضی ها میگن که زمانی که وارد فرودگاه فرانسه شده، چون در ایران انقلاب اتفاق افتاده و سفارت‌ها به حالت تعلیق در اومدن، پاسپورتش رو دیگه قبول نکرده کشور فرانسه تا زمانی که انقلاب تموم بشه. و بعضی ها میگن که نه، اون برای اینکه بتونه پناهندگی بگیره پاسپورت خودش رو خودش معدوم کرده بود و اصلا یک شخصیت و اسم دیگه ای رو معرفی میکرد که بتونه پناهندگی بگیره و همین کار باعث شده بود که سالها در فرودگاه منتظر باشه که جواب بگیره. با من همراه بشید، چند نفری رو می‌خوایم تو این برنامه بررسی کنیم که تو فرودگاه‌ها زندگی کردن و ببینیم که چه اتفاقاتی براشون افتاده. اولین کسی که رکورددار زندگی در فرودگاه‌ها هست کسی نیست جز یک فرد ترک به نام بایرام تپلی که به مدت 30 سال در فرودگاه آتاتورک زندگی کرده. بایرام تپلی در سال 1991 وقتی 26 سال داشت شهر بورسا رو به دلیل مشکلاتی که با خانواده‌اش داشت ترک میکنه و به استانبول میاد. در یک شرکت خدمات نظافتی مشغول به کار میشه و چون شبها جایی برای خواب نداشته توی یه پانسیون ارزون قیمت تو محله کارتال استانبول به صورت موقت اقامت پیدا میکنه. بعد از مدتی کار سخت رئیسش به اون کمک میکنه تا در فرودگاه آتاتورک به کار نظافت بپردازه. بایرام بعد از مدتی که از کارش در فرودگاه میگذره همونجا میمونه و زندگی میکنه. به این ترتیب اون تا 1 دهه قبل در فرودگاه کار و زندگی میکرد و 10 سال قبل به سبب مشکلات سلامتی که براش به وجود اومده بود مجبور به استعفا شد. اما جایی نداشت که بره، پس تصمیم گرفت که به موندن در پایانه فرودگاه ادامه بده. اون هیچ پولی برای اجاره خونه نداره، اما همیشه مورد لطف پرسنل فرودگاه از بخش خدماتی تا مغازه‌داران و ماموران پلیس قرار داره و اونها هرگز اجازه ندادن که گرسنه و تنها بمونه. به گفته بایرام مردم همیشه بهش کمک میکنن و براش غذا میارن و هرگز نمیذارن به حال خودش رها بشه. اون از سرویس‌های بهداشتی فرودگاه برای بهداشت شخصی استفاده میکنه و شبها در سالن‌های فرودگاه استراحت میکنه. تصورشو بکنید با اون همه چراغ‌های روشن، نور، رفت آمد، سر و صدای بلندگوها، چطوری میشه واقعا آدم توی فرودگاه بتونه 30 سال زندگی کنه و استراحت کنه؟ اما بایرام به علت ترس از ارتفاع هرگز سوار هواپیما نشده و در فرودگاه همیشه پرواز این پرنده‌های آهنی رو تماشا میکنه. تپلی برای اینکه مزاحم مردم نباشه هر روز مجبوره از 7 صبح تا 11 شب در محوطه فرودگاه بچرخه و بعد از ساعتها تازه ساعت 23 میتونه وارد سالن فرودگاه بشه. گفته میشه که ساعت زنگدار بایرام تپلی هر روز ساعت 7 صبح اونو از خواب بیدار میکنه. نفر بعدی که شهرتش برای زندگی در فرودگاه جهانی شد کسی نیست جز مهران کریمی ناصری، کسی که 18 سال از عمر خودش رو داخل فرودگاه شاردوگل پاریس گذروند بدون اینکه اجازه داشته باشه از اونجا خارج بشه. مهران کریمی ناصری در شهرک شرکت نفت ایران و انگلیس واقع در مسجد سلیمان به دنیا آمده. گفته میشه پدرش عبدالکریم در زمان شاه پزشک شرکت نفت انگلستان و ایران بود و مهران حاصل ازدواج دوم با زنی اسکاتلندیه که پرستار شرکت نفت در ایران بود. زندگی اونها دوام چندانی نمیاره و مادر مهران برای همیشه شوهر و فرزندش رو به مقصد انگلستان ترک میکنه. زندگی اون بعد از مرگ پدرش تغییر میکنه. مهران بعد از اختلاف با خانواده‌اش
تصمیم میگیره در سن 20 سالگی برای تحصیل به کشور انگلستان بره و به این بهانه مادر خودش رو مجدداً پیدا کنه. اون بالاخره خودش رو به انگلستان میرسونه. تحصیل میکنه اما در پیدا کردن مادر ناموفق میمونه. در زمان تحصیل در چند تظاهرات در خارج از کشور بر علیه شاهنشاه شرکت میکنه و همین موضوع باعث میشه که به هنگام بازگشت به ایران توسط ساواک دستگیر بشه. به کمک سازمان پناهندگی جهانی آزاد میشه و حق سفر به کشورهای عضو کنفدراسیون ژنو رو به دست میاره. اون چند سالی در کشورهای اروپایی سرگردان بود تا بالاخره در سن 40 سالگی مجددا تصمیم میگیره که جهت پیدا کردن مادر خودش به انگلستان سفر کنه. به گفته مهران در هنگام سفر به انگلستان به علت نداشتن مدارک هویتی که البته خودش میگه گم کردم یا احتمالاً ازم دزدیدن، کشور انگلستان مانع ورود مهران میشه و اون رو دیپورت میکنه و به کشور مبدأ که همون فرانسه بوده برمیگردونه. در پی این اتفاق فرانسه هم مهران رو قبول نمیکنه و تنها راه پیش رو برای دستگیر نشدن ماندن در ترمینال شارل دوگله. مهران از سال 1988 تا اوت 2006 به مدت 18 سال ساکن سالن ترمینال فرودگاه شارل دوگل پاریس میشه. اون اصلا دوست نداشت که عمرش به بتالت بگذره. اهل تلفن همراه هم نبود. تو فرودگاه ازش حمایتی نمیشه، بهش پولی داده نمیشه و مجبور میشه برای اینکه بتونه پول در بیاره چرخهای دستی که جا میمونه رو به دستگاه برگردونه و پولی که به صورت امانی توی دستگاه مردم میذارن تا بتونن از اون چرخها استفاده کنن رو پس بگیره و برای خرید غذا و ساندویچ اقدام کنه. به مرور زمان کار جمع کردن چرخ دستی‌ها به پیمانکاران فرودگاه واگذار میشه و این امکان دیگه برای اون فراهم نیست که بتونه پول در بیاره. خیلی اتفاقی توی یکی از سالن‌های فرودگاه میبینه که دارن تعمیرات انجام میدن. یک شب که بیخوابی به سرش میزنه شروع میکنه و قسمتی از دیوار فرودگاه رو تعمیر میکنه و بعد هم نقاشی میکنه. پرسنل فرودگاه وقتی صبح به محل کار میان و میبینن که این دیوار نیمه تمام چقدر زیبا کار شده و تموم شده، اون رو استخدام میکنن و بهش حقوق هم میدن. همیشه از دکه روزنامه فروشی هم روزنامه‌های باطله رو دریافت میکرد تا بتونه زبان خودش رو تقویت بکنه. با دیدن زیرنویسایی که روی مانیتور فرودگاه هست، با خوندن کتاب و مطالعه روزنامه‌ها زبان فرانسوی رو توی فرودگاه یاد میگیره و همینطور زبان انگلیسی خودش رو هم تقویت میکنه. کار سالن فرودگاه تموم میشه و مهران دوباره و مجدداً بیکار میشه و این فرصت خوبیه برای اینکه بتونه داستان زندگی خودش رو بنویسه. اون حالا دیگه به 2 زبان تسلط داشت و حرف میزد. شبها روی نیمکت‌های سفت فرودگاه با چراغ‌های همیشه روشن و پرسر و صدا میخوابید و تنها از ساعت 1 تا 4 صبح بود که پیجر و بلندگوها خاموش بودن. شروع کرد به نوشتن داستان زندگیش بر روی کاغذهای آچهاری که از پزشک فرودگاه هدیه گرفته بود. برای اینکه حجم کاغذها کمتر شه، 2 طرف کاغذ رو مینوشت. داستانش رو روزها و روزها نوشت، اونقدر که دیگه به یک عادت روزانه تبدیل شده بود. با نوشتن روح خودش رو تسکین میداد. تعداد کاغذها اونقدر زیاد شده بود که مجبور بود دائما با چرخ دستی وسایلش رو با خودش به این طرف و اون طرف ببره. وقتی نیمکت خالی پیدا میکرد، قد بلندش لابلای کارتون‌ها و نایلون‌های لباسش گم میشد. توی توالت عمومی فرودگاه حمام میکرد و ریش‌هاش رو میتراشید. کم کم داستانش به گوش نویسنده و خبرنگارها رسید و شناخته و معروف شد. جوری که کتاب زندگیش چاپ شد و به مرد ترمینال معروف شد. آدم‌ها بودن که برای دیدنش و گرفتن امضا روی جلد کتاب به فرودگاه میرفتن. اون دیگه معروف شده بود. اونقدر که 1 سال بعد کارگردان معروف آمریکایی به نام اسپیلبرگ فیلم زندگی اون رو با کمی تغییر میسازه. فیلمی که با بودجه 60 میلیون دلاری ساخته شد، بیش از 220 میلیون دلار تو گیشه ها فروخت. اما فقط 250,000 دلار به مهران داده بودن برای اینکه بتونن امتیاز ساخت این فیلم رو دریافت کنن. اما هیچ وقت هم معلوم نشد که چه بر سر این پول اومد. 11 سال پس از زندگی در فرودگاه در سال 1999 یک وکیل فرانسوی موفق شد برای اون اجازه اقامت بگیره. اما سالها گذشته بود. اون دیگه به محیط فرودگاه و اون آدم‌ها و جمعیت بی‌تفاوت مسافرانی که از کنارش رد می‌شدن عادت کرده بود. بنابراین تو همون فرودگاه 7 سال دیگه هم موند. There's a man walking around the terminal in a bathrobe. I think it's CIA. You don't know what the hell you're talking about. That guy doesn't even speak English. We are very particular about punctuality. Did you say gate 67? Next! She's a wild stallion. You help me to win her heart and you'll never go hungry again. Officer,
My friends say you are stalling. What? Like a horse. Stand behind the O-line. That's something a guy like you could never understand. You ever feel like you're just living in an airport? اما مدتی بعد با پناهندگیش موافقت شد و به علت عفونت شدید سینه به بیمارستان منتقل میشه و بعد از اون هم به پناهگاه بیخانمان‌ها در حومه پاریس در نزدیکی همون فرودگاه فرستاده میشه. در اواخر ژانویه 2007 اون بیمارستان رو ترک میکنه و تحت مراقبت‌های صلیب سرخ فرانسه قرار میگیره و به مدت چند هفته در هتلی در نزدیکی فرودگاه اقامت پیدا میکنه. مهران کریمی ناصری قبل از ظهر روز شنبه 12 نوامبر 2022 در سن 77 سالگی در حالی که چند هفته پیش از اون به فرودگاه پاریس برگشته بود در ترمینال فرودگاه به مرگ طبیعی درگذشت. افراد زیاد دیگه هم مجبور شدن در فرودگاه‌ها زندگی کنن. یه مرد چینی به نام وی جیانگو که تو 60 سالگی برای اینکه راحت بتونه سیگار بکشه و مشروب بخوره و اونها رو کنار نذاره و ترک نکنه به 14 سال زندگی در فرودگاه پکن تن میده. اون میگه که به خونه بر نمیگردم چون که مجبور میشم ترک کنم. عادتی که اون با کمک هزینه 1000 یوانی دولتی خودش در ماه تأمین میکنه. در فرودگاه سنگاپور هم زنی 50 ساله زندگی میکنه. این زن سنگاپوری هم به علت وضعیت دشوار مالی خودش در جریان بحران مالی سال 2008 میلادی مجبور شد تنها آپارتمان خودش رو اجاره بده تا بتونه با پول اون امرار معاش کنه. اجاره دریافتیش اونقدی هست که فقط بتونه خرج خورد و خوراک خودش رو در بیاره، پس تن به زندگی در فرودگاه میده. مرسی از اینکه بچه‌ها منو همراهی کردید. منو با لایک ها و کامنت هاتون ساپورت و حمایت کنید و بهم بگین که برنامه بعدی دوست دارین در مورد چی باشه. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.